زویا؟ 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 فاسد؟ بله آقا. تو زویا خانوما ندیدی؟ نه آقا، امروز از صبح ندیدمشون. یعنی چی؟ آقا من فکر کردم با شما اومدن بیمارستان. چی؟ راننده رو صدا کن. چشم آقا. مشترک مورد نظر در دسترس نمی باشد. بله آقا. عادل دیشب زویا خانومو کجا رسوندی؟ آقا دیشب که رسوندمشون خونه، ولی صبح خانم گفتم برسونمشون فرودگاه. فرودگاه؟ بله آقا. چرا کجا رفت؟ چیزی نگفتن آقا. ساعت چند؟ تقریبا ساعت 9 بود. باشه تو برو. الو. سلام علیکم. شارخ هستم. شوهر زویا. شاهرخ پسرم، حالت چطوره؟ زویا و سمیر چطورن؟ الو. بله من خوبم. زویا و سمیرم خوبن. پسرم لطفاً گوشیو میدی بهش؟ مامان راستش من الان خونه نیستم. فقط گفتم بعد این همه مدت زنگ بزنم حالتون رو بپرسم. زنده باشی پسرم، خدا خیرت بده. یه سریم به حیدرآباد بزن. بعد عروسی زویا هم نیومده، اونم بردار بیار ببینیمش. چشمت من سعیمو میکنم. باشه مامان، فقط میخواستم حالتون رو بپرسم. ممنون، خداحافظ. به سلامت. सजना वे दिल नहीं लगदा वे तेरे बाजू दुनिया तो कुछ नहीं सजदा वे रावो चकलो के तेरा करा